دسر داریم. چه دسری؟ روکر انار ویژه شب یلدا توی 2 قالب مجزا با یه ترفند کیوت ناز. بریم برای درست کردن احتیاج داریم به 2 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین، نصف لیوان آب سرد نه آب گرم، 1 بسته پودر ژله قرمز، هر میوه‌ای که دوست داشتین، انار، آلبالو، نمیدونم توت فرنگی، و 1.5 لیوانم آب گرم. آب باید گرم باشه. هم میزنیم تا ذرات حل بشه، میزنیم روی بخار سماور. پودر ژلاتینمون هم تو مرحله اسفنجی شدنه. چند دقیقه دیگه اونم شفاف میشه، زلال میشه آبش. یه چند قطره روغن میریزیم داخل قالبا. با دستمال کاغذی هم مابقی چربی‌ها رو میگیریم. چربی‌ها رو حتما بگیرید در حد یه پوشش خیلی نازک باشه. مقداری انار دون شده رو میریزیم داخل قالب پلاستیکی و داخل قالب سیلیکونی هم. ببینید این گودی هستش که خیلی وقتا هیچ استفاده ازش نمی کنیم. من اینجوری این بار گفتم اینجوری پر کنم داخلش رو انار ژله. شما هم حتما امتحان کنید، پشیمون نمیشید. انتقال میدیم به یخچال تا نیم بند بشه. 1 بسته بیسکویت، نصفش رو الان خرد میکنم، نصفش هم در آخر نشون میدم. خامه صبحانه نصف پاکت، شیر پرچرب 2 لیوان، نگاه کنید شیر پرچرب، و مابقی ژلمون که مونده بودم میریزیم. شکر 2 قاشق غذاخوری، من کم ریختم، شما میتونید 4-5 قاشق شکر بریزید. من کم دوست دارم شیرینو. جایگزین شکر خامه قنادی که عالی میشه، 1-2 لیوان. نصف بسته بیسکویت هم بعد میکس کردم و به مقدار 1 لیوان هم انار دون شده، ژلاتین بنماری شده هم اضافه میکنیم و مخلوط. ژله بسته شده رو از یخچال خارج کنید. مواد روکر رو بریزین روی ژله ها داخل قالب. بعد انتقال بدین به یخچال تا خودشو ببنده. این از قالب پلاستیکیمون. حالا شاید بگین قالب پلاستیکی راحت تره یا قالب سیلیکونی. من میگم هر دو، ولی قالب پلاستیکی خیلی بهتره، راحت تر خارج کردنش. اینم که قالب سیلیکونیه، اینم به همین روش پر میکنیم. بعد به دلخواه یه مقدار از انار دون شده رو میریزیم روش. بعد که خودشو بست، بعد از چند ساعت توی یخچال، با فشار دست به راحتی میتونید دسر رو راحت جدا کنید. اینجا رو نگاه کنه، اگه دیدین احیانا خارج نشد، اونجا رو یه مقدار آب ولرم بریزین به مقدار حدود 5 ثانیه، نه بیشتره، 5 ثانیه. بعد آب خالی کنید و دسر رو خارج کنید. اگه ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که لایکش کنید. سپاسگزارم از همراهی قشنگتون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدارتون.